درود به شما زبان آموزان گرامی. امین بنی جمالی هستم با یه جلسه متفاوت از سری آموزش‌های Focus and Flourish. توی هر جلسه از این سری آموزش‌ها فقط روی یه موضوع خاص تمرکز می‌کنیم و تمام نکاتش رو با همدیگه بررسی می‌کنیم. امروز می‌خوایم با همدیگه زمان حال ساده یا همون Present Simple رو بررسی کنیم. توی زبان انگلیسی 3 تا زمان اصلی داریم: زمان حال، زمان گذشته و زمان آینده، که هر کدوم از اونها انواع مختلف با کاربرد مخصوص خودشون دارن. مثلا زمان حال 4 تا مدل مختلف داره که هر کدوم از اونها میتونن جاهای مختلف و به منظور متفاوتی استفاده بشن. زمان حال با اینکه خیلی ساده به نظر میرسه اما خیلی انعطاف پذیر و پرکاربرده. موضوع این جلسمون نوع اول زمان حال هست، زمان حال ساده، Present Simple. درس این جلسه رو همونطور که الان خودتونم میبینید به 2 قسمت تقسیم میکنم. اول ساختار زمان حال ساده رو توی 3 تا از اساسی ترین نوع جملات، یعنی جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی، به صورت خیلی راحت و جمع و جور با همدیگه بررسی میکنیم که ببینیم زمان حال ساده اصلا چجوری ساخته میشه. توی قسمت دوم این جلسه میریم سراغ کاربردهای زمان حال ساده توی موقعیت‌های مختلف که ببینیم کجاها میتونیم ازشون استفاده کنیم. پس اول ساختار رو بررسی میکنیم و بعد میریم سراغ کاربردها و همشون هم به بهترین شکل براتون دسته‌بندی کردم که شما خیلی راحت اونا رو یاد بگیرید و یادتون هم باشه بیشترین اهمیت رو کاربردهاشون دارن، چون ساختار رو که الان چند بار ببینید و توی متن‌های مختلف هم باهاش مواجه بشید کاملا میشینه توی ذهنتون. نکته مهمی که باید یادتون باشه اینه که خیلی درگیر حفظ کردن ساختار و تعداد کاربردها نشید. مثلا زمان حال ساده که موضوع همین جلسمون هست 6 تا کاربرد مختلف داره. حالا نیاز نیست شما دقیقاً همون 6 تا رو حفظ کنید، فقط بدونید این کاربردها رو داره و بیشتر به مفهومشون توی مثالهایی که میزنیم دقت کنید تا به جای حفظ کردن یاد بگیرید که توی چه موقعیتایی میتونید ازشون استفاده کنید. یا مثلا ساختار، نیاز نیست دقیقاً حفظ کنید که چی به اضافه چی شده، چون اگه موقع حرف زدن بخواید به ساختار فکر کنید که اصلا نمیتونید روون صحبت کنید. فقط باید پیوسته تمرین داشته باشید و برای خودتون تکرار کنید. خب بریم زمان حال ساده یا همون Present Simple رو توی زبان انگلیسی یاد بگیریم. به زمان حال میگن Present Tense که 4 تا شکل مختلف داره. اولین شکل زمان حال Simple Present یا Present Simple که توی فارسی بهش میگن حال ساده. تمام این کاربردهای زمان حال ساده که اینجا میبینید رو با همدیگه به صورت کامل بررسی میکنیم. فقط الان خودتونم فیلم رو پاز کنید و یه نگاه کلی به کاربرداش بندازید. مثلا برای بیان حقیقت‌های علمی، عادت‌ها، زمانبندی‌های آینده و غیره استفاده میشه که حالا همشون رو توی بخش دوم همین جلسه با مثال میبینید و کامل متوجه میشید. اول از همه قرار شد با ساختار این زمان توی 3 تا از اساسی ترین نوع جملات آشنا بشیم: جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی. چیزی رو حفظ نکنید، فعلا فقط گوش کنید. اصلا هم کاری نداریم که چی به اضافه چی شده، فقط بدونید ما نیاز داریم به یه عملی که انجام شده و یه کسی که اونو انجام داده. همین. مثلا پدر من رانندگی میکنه. رانندگی کردن میشه اون عملی که انجام شده و پدر من کسی هست که اون عمل رو انجام داده. My father drives. پدر من رانندگی میکنه. حالا چند تا نکته مهم. نکته اول، میتونیم به جای اسم اون کسی که کار رو انجام داده از ضمیرش استفاده کنیم. مثلا به جای my father میتونیم از he استفاده کنیم. He drives. اون رانندگی میکنه. الان he ضمیر هست که اومده جای اسم نشسته. نکته دوم، میشه اگه دوست داشته باشیم جمله رو یه کمی هم کامل ترش کنیم، یعنی مشخص کنیم که پدر من با چی رانندگی میکنه. مثلا بگیم My father drives a truck. پدر من یه کامیون میرونه. یا با ضمیرش میشه He drives a truck. اون یه کامیون میرونه. خب حالا تا اینجا اون کاری که انجام شده بهش میگن فعل جمله. اون کسی که انجامش داده میشه فاعل و اون چیزی که اون کار روش انجام شده میشه مفعول جمله. همین. دیگه هم اینا رو تکرارشون نمی کنیم چون اسماشون اهمیت چندانی نداره.
و خب به صورت کامل توی جلسه مربوط به جمله سازی اینا رو بررسی کردیم و مثلا میدونیم مفعول جمله که آخرش اومده وجودش ضرورتی نداره، یعنی میتونیم حذفش کنیم. نکته سوم، فعل جمله‌مون هست drive، رانندگی کردن، اما اینجا آخرش یه اس هم اضافه شده. این برای اینه که وقتی درباره سوم شخص مفرد داری حرف میزنی به آخر فعل جمله یه دونه اس اضافه میکنی، بهش میگن اس سوم شخص. حالا اصلا این سوم شخص چی هست؟ ببینید وقتی حرفی که داری میزنی نه درباره خودته نه درباره اونی که داری باهاش حرف میزنی، پس معلومه داری درباره یکی دیگه حرف میزنی دیگه. به اون میگن سوم شخص. از اسمش هم معلومه صحبت نه درباره گوینده هست نه درباره شنونده، پس درباره کیه؟ درباره یه شخص سوم. حالا این سوم شخص میتونه مفرد باشه یعنی یه نفر، یا میتونه جمع باشه یعنی چند نفر. حالا این اس که آخر افعال میاد فقط برای سوم شخص مفرد هست. حالا با این چند تا نکته که یاد گرفتیم بریم درسمون رو ادامه بدیم. اول جملات مثبت، بهشون جملات خبری هم میگن. یه کسی یه کاری رو انجام میده. مثالا رو ببینیم. I eat apples every day. من هر روز سیب میخورم. I eat apples every day. You eat apples every day. تو هر روز سیب میخوری. You eat apples every day. دو تا ضمیر دیگه هم اینجا هست. We میشه ما و they میشه آنها. حالا اونایی که سوم شخص مفردن و فعلشون حتما باید آخرش اس سوم شخص بگیره. He eats apples every day. اون هر روز سیب میخوره. یا She eats apples every day. اینم معنیش مثل قبلیه، فقط داری در مورد فاعل خانوم حرف میزنی. اینایی که اینجا میبینید همشون ضمیرن که میان جای اسم فاعل میشینن. مثلا به جای اینکه بگید پدرم، پسر عموم، مریم، معلممون، داداشت و از این دست اسمها، به جاش ضمیراشو استفاده میکنی که کوتاه‌ترن. حالا یه نکته مهم، بعضی وقتا برای سوم شخص مفرد به جای اس باید es آخر فعل اضافه کنید که قانون هم داره ها، که مثلا اگه صدای حرف آخر فعل چجوری بود es بذارید، اگه اونجوری نبود اس خالی بذارید. ولی بهترین روش یادگیریش اینه که تو متن و جمله ها ببینیدشون تا یاد بگیرید. خیلی هم راحته، چیز خاصی نداره، به مرور همشون رو یاد میگیرید. چند تاشون رو اینجا براتون نوشتم. مثلا study، مطالعه کردن، برای سوم شخص مفرد هم آخرش به جای s es میگیره و همین که اون y تبدیل میشه به I. اینا اصلا حفظ کردن نمیخواد، فقط باید چشمتون بهش عادت کنه که گفتم قانونم داره، اما پیشنهاد میکنم اصلا سمتش نرید. خب برگردیم سراغ درسمون. برای فعل این جملات میتونید از am، is و are هم استفاده کنید که با توجه به فاعل جمله از بینشون انتخاب میکنید. همشون معنی بودن میدن. مثلا I am a doctor. من یک دکتر هستم. I'm a doctor. You are hungry. تو گرسنه ای. You're hungry. He is happy. اون خوشحاله. He's happy. خب این جملات مثبت بود یا جملات خبری. حالا جمله منفی. برای منفی کردن جمله توی این زمان، یعنی زمان حال ساده، از do not استفاده میکنیم. don't. یا اگه سوم شخص مفرد داشتیم از does not استفاده میکنیم. doesn't. همین. فقط یه نکته مهم، وقتی توی جمله does یا does not داریم دیگه فعل جمله آخرش اون اس سوم شخص رو نمیخواد. does و doesn't دزدن، اس فعله رو میدزدن. یعنی سوم شخص مفرد بالاخره باید یه اثری بذاره روی جمله. حالا یا آخر فعل s یا es اضافه میکنه، یا اگه توی جمله do داشته باشیم فقط اونو تبدیل میکنه به does و به فعل جمله دیگه کاری نداره. مثلا I do not eat apples every day. من هر روز سیب نمیخورم. I don't eat apples every day. ضمیرهای دیگه هم اینجا هست که میتونید ازش استفاده کنید. حالا سوم شخص مفرد. He does not eat apples every day. اون هر روز سیب نمیخوره. He doesn't eat apples every day. فقط دقت کنید که فعل جمله دیگه آخرش اس نداره. اس سوم شخص. حالا اگه جمله‌مون am، is و یا are به عنوان فعل داشت،
برای منفی کردنش به همونا not اضافه میکنیم و دیگه do یا does نیاز نداریم. مثلا I am not a student. من یک دانش آموز نیستم. I'm not a student. You are not fat. تو چاق نیستی. You aren't fat یا you're not fat. He is not a pilot. اون یه خلبان نیست. He isn't a pilot یا he's not a pilot. اینم از جملات منفی. حالا جملات سوالی. دو مدل میتونیم سوال بپرسیم. یا سوال رو با دو شروع میکنیم یا اگه سوم شخص مفرد داشتیم از داز استفاده میکنیم یا اینکه با کلمات سوالی سوالمون رو شروع میکنیم و بعدش دو یا داز میاریم. کلمات سوالی منظورم اونایی هست که اولش WH داره مثل what یا where. مثالا رو ببینیم. Do they like soccer؟ آیا اونا فوتبال دوست دارن؟ Do they like soccer؟ حالا با سوم شخص مفرد. Does your brother have a car؟ آیا برادرت ماشین داره؟ Does your brother have a car؟ ببینید این دوتا مثال اولشون با do و does شروع شد. حالا دوتا مثال بعدی. What do you eat for breakfast؟ صبحونه چی میخوری؟ What do you eat for breakfast؟ Where does she live؟ کجا زندگی میکنه؟ Where does she live؟ ببینید برای این دوتا مثال آخری اولشون کلمه سوالی اومده و بعدش do و does با توجه به اینکه سوم شخص مفرد بوده یا نبوده. انواع کلمات سوالی هم اینجا میتونید ببینید. کلمات سوالی منظورم اونایی هست که اولش WH داره. Who چه کسی؟ Whose برای چه کسی؟ درباره مالکیت سوال میپرسی. What چی چه چیزی؟ When کی چه موقع؟ Where کجا؟ Why چرا؟ How چطور؟ ببینید این با اینکه اولش WH نداره اما جزء این دسته به حساب میاد. How many how much چقدر؟ یکیش برای اسمهای قابل شمارشه مثلا سیب و یکیش برای اسمهای غیر قابل شمارشه مثل آب. How often هر چند وقت یه بار. How far برای سوال درباره مسافت. How long در مورد طول چیزی سوال میپرسه، حالا یا طول فیزیکی یا مدت زمان. How old برای سوال پرسیدن درباره سن، مثلا How old is your brother؟ برادر چند سالشه؟ How old is your brother؟ و برای سوال ها هم یادتون باشه اگه جملتون am, is و یا are به عنوان فعل داشت همونو میارید اول جمله و جملتون رو سوالی میکنید. دیگه به کلمه دیگه هم نیاز نداریم. مثلا Am I a chef؟ آیا من آشپزم؟ Am I a chef؟ Are you ready؟ آماده ای؟ Are you ready؟ Is he happy؟ آیا اون خوشحاله؟ Is he happy؟ خب تا الان زمان حال ساده رو تو 3 تا از اصلی ترین جمله ها دیدیم و با تمام نکاتشون آشنا شدیم. حالا بریم ببینیم از این زمان حال ساده کجاها میتونیم استفاده کنیم و کاربردهاشو با هم تمرین کنیم. کاربرد اولش برای بیان حقیقت‌های علمی یا چیزایی مثل اطلاعات عمومی، یعنی چیزایی که همیشه درستن، ثابته. مثال The sun rises in the east. خورشید از شرق طلوع میکنه. The sun rises in the east. Rise میشه بالا اومدن یا طلوع کردن. و دیگه هم یادآوری نکنم که سوم شخص مفرد باعث میشه فعل آخرش اس سوم شخص بگیره. مثال بعدی Water boils at 100 degrees Celsius. آب در دمای 100 درجه سانتیگراد به جوش میاد. Water boils at 100 degrees Celsius. boil میشه جوشیدن، به جوش اومدن. مثال بعدی The earth orbits the sun. زمین دور خورشید میچرخه. The earth orbits the sun. orbit میشه چرخیدن دور چیزی. بعدی Cats hate water. گربه ها از آب متنفرن. Cats hate water. ببینید چون گربه ها دیگه مفرد نیست فعلش هم اس سوم شخص نمیگیره. بعدی When the sun sets it gets dark. وقتی خورشید غروب میکنه هوا تاریک میشه. When the sun sets it gets dark. set اینجا معنیش میشه غروب کردن. اینجا یه فعله. it هم اشاره کلی داره به هوا. هوا تاریک میشه. It gets dark.
خب توی همه این مثال ها یه حقیقت بیان شده بود، چیزی که همیشه درست و ثابته. بیاد یکیشو منفی کنیم. مثلا چهارمی قرار شد از do not و does not استفاده کنیم. Dogs do not hate water. سگ‌ها از آب بدشون نمیاد. Dogs don't hate water. چون سگ‌ها به صورت جمع استفاده شده از do not استفاده کردیم نه does not. خب کاربرد دوم زمان حال ساده برای بیان عادت‌ها و روتین‌هایی که داری، کارهایی که مرتب تکرار می‌کنی. مثلا I wake up at 7 every day. هر روز ساعت 7 بیدار میشم. I wake up at 7 every day. بعدی He plays tennis on Sundays. اون یک شنبه ها تنیس بازی میکنه. He plays tennis on Sundays. مثال بعد We drink coffee in the mornings. ما صبحها قهوه می نوشیم. We drink coffee in the mornings. مثال بعدی She walks her dog twice a day. اون روزی 2 بار سگشو میبره پیاده روی. She walks her dog twice a day. Walk your dog یعنی سگ تو راه ببری. Twice a day یعنی روزی 2 بار. مثال بعد John goes to the gym every day. جان هر روز میره باشگاه. John goes to the gym every day. جیم میشه باشگاه ورزش، بدنسازی. خب توی تمام این مثال ها هم میبینید که درباره عادت ها و روتین های روزمره داریم حرف میزنیم. بیایید یکیشو منفی کنیم. مثلا دومی He does not play tennis on Sundays. اون یک شنبه ها تنیس بازی نمیکنه. He doesn't play tennis on Sundays. اولا چون سوم شخص مفرد بود به جای do not از does not استفاده کردیم و طبق اون قانونی هم که گفتیم وقتی توی جمله does داریم دیگه فعل جمله اس سوم شخص نمیگیره. does و doesn't دزدن، اس فعل رو میدزدن، یعنی دیگه نمیگیم plays. خب کاربرد سوم حال ساده برای بیان حالت‌ها. حالت منظورمون چیه؟ یعنی درباره عمل و اکشن حرف نمیزنی. مثلا دویدن، خوردن، رانندگی کردن، اینا همه عمله، یعنی یه کاره، اکشن. اما حالت یا state میشه مثلا فکر کردن، احساس سرما کردن، داشتن و یا خواستن چیزی. مثالا رو ببینید. I know the answer. من جوابو میدونم. I know the answer. بعدی My father has a red car. پدرم یه ماشین قرمز داره. My father has a red car. مثال بعد She believes in ghosts. اون به ارواح اعتقاد داره، باور داره. She believes in ghosts. Ghost میشه روح که اینجا جمع بسته شده. Believe in میشه به چیزی اعتقاد داشتن. Believe in ghosts یعنی به ارواح اعتقاد داشتن. مثال بعد I want a new phone. من یه تلفن یا یه موبایل جدید میخوام. I want a new phone. بعدی I need more money. پول بیشتری نیاز دارم. I need more money. مثال بعدی My friend is a nurse. دوست من یه پرستاره. My friend is a nurse. تمام این مثال ها یه حالت رو بیان می کرد، یعنی یه عمل و یه کار نبودن، یه حالت بودن. حالا بیایید سوال پرسیدن هم اینجا تمرین کنیم. مثلا اولی Do you know the answer؟ جوابو میدونی؟ Do you know the answer؟ ببینید یه مدل از سوالا اونی بود که با do شروع می شد. حالا یه مدل دیگه از سوالا که با کلمه سوالی شروع میشه. برای چهارمی تمرین میکنیم. What do you want؟ چی میخوای؟ What do you want؟ اول کلمه سوالی اومده what، بعدش do. برای مثال سومی هم تمرین کنیم. Does she believe in ghosts؟ آیا به ارواح اعتقاد داره؟ Does she believe in ghosts؟ دوباره اولا چون سوم شخص مفرد بود به جای do از does استفاده کردیم برای سوال پرسیدن و همینطور چون توی جمله does داریم دیگه فعل جمله اس سوم شخص نمیگیره، یعنی نمیگیم believes. حالا سوال با کلمات سوالی. What does she believe in؟ به چی اعتقاد داره یا باور داره؟ What does she believe in؟ اول کلمه سوالی اومده what و بعدش does. حالا مثال آخری سوالیش کنیم.
گفتیم اونایی که am, is و یا are به عنوان فعل دارن برای سوالی یا منفی کردنش دیگه به do یا does نیاز نداریم و از خودش استفاده میکنیم. سوالش میشه Is my friend a nurse؟ آیا دوست من یه پرستاره؟ Is my friend a nurse؟ همین مثال رو منفی کنیم. My friend is not a nurse. دوست من پرستار نیست. My friend's not a nurse. کاربرد چهارم زمان حال ساده برای بیان برنامه هایی که برای یه ساعت مشخصی توی آینده فیکس شدن. این خیلی جالبه چون زمان حال داری استفاده میکنی اما منظورت به آینده است. مثالا رو ببینید. The train leaves at 6 p.m. قطار ساعت 6 غروب حرکت میکنه، یعنی ایستگاه رو ترک میکنه. The train leaves at 6 p.m. leave میشه ترک کردن، منظور همون ترک کردن ایستگاهه. خب بعدی My class starts at 8 a.m. کلاسم ساعت 8 صبح شروع میشه. My class starts at 8 a.m. مثال بعد The museum closes in an hour. موزه یه ساعت دیگه میبنده. The museum closes in an hour. In an hour یعنی یه ساعت دیگه. بعدی The plane arrives tomorrow morning. هواپیما فردا صبح میرسه. The plane arrives tomorrow morning. Arrive میشه رسیدن که اینجا منظورش نشستن توی فرودگاهه. تمام مثال هایی که اینجا دیدیم برنامه هایی که برای آینده زمان بندی شدن رو بیان میکنه. حالا با دومی یه سوال بپرسیم. When does the class start؟ کلاس کی شروع میشه؟ When does the class start؟ اول کلمه سوالی when و بعد does. چون does توی جمله داریم دیگه فعل اس سوم شخص نگرفته. اینم دیگه خیلی تکرار کردیم. خب کاربرد پنجم زمان حال ساده برای آدرس دادن و یا راهنمایی کردن. مثالا رو ببینیم. You go straight then turn left at the corner. مستقیم میری بعد سر خیابون میپیچی سمت چپ. You go straight then turn left at the corner. Go straight میشه مستقیم رفتن. Then سپس turn left میپیچی سمت چپ. At the corner سر خیابون. مثال بعد You take the first right then you go straight. اولین خیابون میپیچی سمت راست بعد مستقیم میری. You take the first right then you go straight. The first right یعنی اولین خیابون سمت راست. اینجا take یعنی رفتن یا پیچیدن به سمت. خب بعدی To turn on the TV you press this button. برای روشن کردن تلویزیون این دکمه رو فشار میدی. To turn on the TV you press this button. Turn on میشه روشن کردن و press میشه فشار دادن. مثال بعد First you heat the oil in a pan. Then you add the onions and garlic. اول روغن رو توی مایتابه حرارت میدی بعد پیاز و سیر رو اضافه میکنی. First you heat the oil in a pan. Then you add the onions and garlic. Heat میشه گرما اما اینجا به عنوان فعل استفاده شده. معنیش میشه حرارت دادن. add میشه اضافه کردن. توی تمام این مثال ها هم از زمان حال ساده استفاده کردیم تا آدرس بدیم یا اینکه راهنمایی کنیم. کاربرد آخرش برای گزارش کردن یه برنامه، مثلا گزارش فوتبال و یا داستان تعریف کردن. مثالا رو ببینیم. The hero enters the castle and sees two men on the stairs. قهرمان داستان وارد قلعه میشه و دو تا مرد رو روی پله میبینه. The hero enters the castle and sees two men on the stairs. Hero میشه قهرمان. Enter وارد شدن. Castle قلعه. On the stairs روی پله ها. و دقت کنید هر دو تا فعلی که تو این جمله استفاده شده اس سوم شخص دارن. مثال بعدی He passes the ball to Messi. Messi kicks the ball and scores. توپو پاس میده به مسی، مسی توپو شوت میکنه و گل میزنه. He passes the ball to Messi. Messi kicks the ball and scores. pass پاس دادن، kick ضربه زدن یا شوت کردن.
score میشه امتیاز، اما اینجا به عنوان فعل استفاده شده و میشه گل زدن یا امتیاز گرفتن. بعضی وقتا هم که میخوان جوک تعریف کنن از زمان حال ساده استفاده میکنن، مخصوصا جوکایی که اینجوری شروع میشن: A man walks into a bar. یه مردی وارد یه بار میشه. A man walks into a bar. و جوک رو ادامه میدن که معمولا هم جوکاشون برای ما خیلی بیمزه و معمولیه. خب اینم از تمام کاربردهای زمان حال ساده تو جملات مثبت، جملات منفی و جملات سوالی. حالا یه نکته دیگه هم هست که حیف اونو همینجا بهتون نگم، پس اونم الان بررسی میکنیم و بعد این درس رو تموم میکنیم. این نکته مربوط میشه به جملات سوالی و یا دقیق‌تر بخوام بگم اونایی که با کلمات سوالی شروع میشن توی زمان حال ساده. ببینید من گفتم برای اون سوالها اول کلمه سوالی میاد و بعدش do یا does، ولی همیشه اینجوری نیست. این مثالا رو ببینید: When do you leave؟ کی میری؟ When do you leave؟ leave میشه ترک کردن، کی اینجا رو ترک میکنی؟ مثال بعدی: Who knows the answer؟ کی جوابو میدونه؟ Who knows the answer؟ ببینید جفتشون با یک کلمه سوالی شروع شدن، اما یه فرق مهم دارن. اونم اینه که توی اولی دو استفاده شده و ساختارش همونی است که بررسی کردیم، یعنی اول کلمه سوالی اومده when و بعد do، ولی دومی دیگه do یا does نداره و فقط فعل اصلی رو آورده بعد از کلمه سوالی. Who knows؟ برای یادگیری و تشخیصش یه راه راحت هست. اگه بعد از کلمه سوالی خواستیم مستقیم فعل رو بیاریم دیگه do یا does نیاز نداریم، اما اگه بعد از کلمه سوالی فاعل یا ضمیرش خواست بیاد حتما باید بینش do یا does بذارید که با توجه به فاعل از بینشون انتخاب میکنیم. دو تا مثال دیگه هم ببینیم. Where does she live؟ کجا زندگی میکنه؟ Where does she live؟ Who plays better؟ کی بهتر بازی میکنه؟ Who plays better؟ که البته یادتون باشه در اکثر موارد تو زمان حال ساده شما با این کلمات سوالی حتما دو و داز رو باید استفاده کنید و خیلی جاهای کمی هست، مثلا همین مثالایی که زدم که دو و داز نیاز ندارید و فقط فعل اصلی مستقیم میاد بعد از کلمه سوالی. گفتم این نکته هم بدونید بد نیست. حالا بازم یه نکته مهم دیگه، ببینید فعل داشتن have برای سوم شخص مفرد تبدیل میشه به has. مثلا My brother has a car. برادرم یه ماشین داره. حالا بخوایم سوالیش کنیم میگیم Does my brother have a car؟ آیا برادر من ماشین داره؟ Does my brother have a car؟ ببینید چون بازم توی جمله does داریم دیگه خودش به تنهایی بار سوم شخص مفرد جمله رو به دوش میکشه و دیگه نیاز نیست از has استفاده کنیم و همون have رو میاریم توی جمله. Does my brother have a car؟ My brother has a car. خب اینم از تمام نکات زمان حال ساده present simple. این جلسه خیلی مهمه چون اگه بخوایم زمانهای دیگه یا حتی حالتهای دیگه همین زمان حال رو با هم بررسی کنیم اساس همشون از همین جلسه شروع میشه. پس این جلسه رو چند بار ببینید و نکاتش رو خوب گوش کنید تا کاملا بره توی ذهنتون که دیگه موقع حرف زدن نیاز نداشته باشید بهشون فکر کنید. اگه سوالی هم داشتید توی کامنت ها از من بپرسید. اینم یه جلسه دیگه از سری آموزش های Focus and Flourish که تمرکزمون روی زمان حال ساده یا همون present simple بود. امین بنی جمالی هستم، مراقب خودتون باشید.